خوجگی‌های دهقانی به نام عبدالله ملیک‌مرادوف و عیسی‌خان حمزه‌ایف نویای شهرنو در برابر تجربه زیادی باغداری و سبزوارکاری پرورش پخته را نیز به راه ماندند. تا امروز در میدان پخته‌زار این دو خوجگی پیشقدم نویه 7 مرتبه کارکرد اگرتکنیکایی بین قطاره‌ها را گذرانده، 5 مرتبه به نیال‌های پخته داروهای مینرالی و ضد حشرات پوشیدند. اهل زحمت خوجگی‌ها در پرورش پخته تجربه بیش از 50 ساله داشته، همه ساله حاصل دلخواه به دست می‌آورند. چون خوجگیداران سالهای قبلی از هر گکتار زمین تا 25-30 سنتنری حاصل پخته به دست آورده بودند، امسال اهل زحمت تلاش دارند تمام تجربه خود را برای به دست آوردن از این هم نتیجه بیشتر استفاده نمایند. با گفته متخصصان ساحه، اساس سرحاصلی زمین آبیاری سری وقتی زراعت نیز به حساب می‌رود که در این سمت کشاورزان میگویند مانع وجود ندارد. این حال در همه خوجگی‌های خرد و بزرگ نوحه شهرنو جمع‌آوری طلای سفید متشکلانه جریان دارد. باید گفت که خوجگی‌های دهقانی به نام عبدالله ملیک‌مرادوف و عیسی‌خان حمزه‌ایف نویای شهرنو امسال در زمین‌ها کشتی دیگر زراعت‌ها را نیز گذرانده حاصل دلخواه راندند. کاروان سفید وارد کارخانه پخت تازه‌کنی نوحه شهرنو گردید. از واردشوی طلای سفید کارخانه پخت تازه‌کنی با کارکرد پخته سال 2018 شروع نمود. رهبری کارخانه مذکور وابسته به این موضوع میگوید که تا این مدت به کارخانه از طرف خوجگی‌ها 30 تن پخته وارد گرده، قسم از آن کارکرد شده و نرخ صاف گرفته می شود. اینچنین رهبریت ذکر نمود که اشیای خام با پول نقد خریده شده به هر تن پخته سری وقت مبلغ پرداخت کرده می شود. ماموریت نقشه دارد که امسال واردات پخته را به کارخانه زیاد نموده، شرطنامه طرفین خوجگی‌ها را با کارخانه افزون نماید. در آخر از جانب رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی نوحه به دهقانان زحمت‌کشه جماعت خوجگی‌ها تحفه‌های خاطره‌ای سپرده شد.